بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا محمد و علی متابعیهم. اولا خوش آمد عرض میکنم به همه حضار محترم، به وزیر محترم و به علمای محترم، به همه حضار عزیز و تشکر میکنم از بیانات بسیار مفید و بلیغ وزیر محترم. همچنین تشکر میکنم از این جماعت انشاد کنندگان، هم از تلاوت قرآنشون، هم از انشادشون، هم محتوا خوب بود، هم قالب زیبا بود. خوب احسنت. ما در کنار سوریه هستیم. سوریه امروز در خط مقدم قرار گرفت. وظیفه ماست که از ایستادگی سوریه حمایت کنیم. جناب آقای بشار اسد، رئیس جمهور محترم سوریه، در چهره یک مبارز و مقاوم بزرگ ظاهر شد. تردید در او به وجود نیامد، ثابت ایستاد. این برای یک ملت خیلی مهمه. این ملت‌های مسلمانی که شما می‌بینید در حال ذلت زندگی می‌کنند، این ملت‌ها ذلیل نیستند، رهبرانشون ذلیلند. اگر یک ملتی رهبرانی داشت، اونها احساس عزت کردند به اسلام و به هویت خودشون، اون ملت عزیز خواهد شد. دشمن با یک چنین ملتی کاری نمیتونه بکنه. ما وارد 40 سالگی انقلاب شدیم. از روز اول همه قدرت‌های درجه یک دنیا علیه ما دست به هم دادن و اقدام کردن. هم آمریکا، هم شوروی، هم ناتو، هم ارتجاع عرب و منطقه، همه دست به یکی کردن. ما از بین نرفتیم و رشد کردیم. این معناش چیه؟ اولین چیزی که معنای این حرف این است که اون چه که قدرت‌های بزرگ می‌خواهند لزوماً شدنی نیست. یعنی همه تصمیم گرفتن ما از بین بریم و ما از بین نرفتیم. پس پیداست که اون چه که آمریکا بخواد، اون چه که اروپا بخواد، اون چه که قدرت‌های اتمی دنیا بخوان، اینجور نیست که این حتماً تحقق پیدا کنه. خب این به ملت‌ها این فهم، این ادراک، این معرفت به ملت‌ها امید میده و قدرت میده. پس ما اگر چنانچه ما، شما، بقیه عناصر اهل مقاومت در منطقه تصمیممون قاطع باشه، دشمن هیچ غلطی نمیتونه بکنه. این یه مطلب دیگه این است که اسلام به ما وعده داده است که پیروزی متعلق است به مؤمن مجاهد. اگر ایمان نباشه نصرت به طور کامل به دست نمیاد. اگر ایمان باشه اما مجاهدت و تلاش نباشه نتیجه به دست نمیاد. ما وظیفه‌مون این است که از اسلام و از حرکت اسلامی حمایت کنیم و دفاع کنیم. یکی از مقدماتش این است که این اختلافات فرقه‌ای و طائفی رو بذاریم کنار. خب حالا اگر بخواهیم این اختلافات رو کنار بگذاریم، کسانی هستن که مخالف با اینن و نمیذارن، نمیخوان بگذارن. یک کسانی رو از ما تحریک میکنن، یک کسانی رو از برادران ما تحریک میکنن.
اینها وادار میشن به اینکه برخلاف حرکت وحدت حرف بزنن، اقدام کنن و کار کنن. اینهایی که این نقش رو ایفا میکنن اگر وابسته به سیاست‌های جهانی و استکباری نباشن باید بهشون بی‌اعتنایی کرد. یعنی اگر برخواسته از این سیاست نباشن باید اعتنایی نکنید. اما اگر چنانچه مثل سعودی‌ها و مثل بعضی‌های دیگه این اختلاف افکنی ناشی باشه از سیاست‌های استکباری، باید با اینا مقابله کرد. باید محکم با اینها مواجه شد. اون شیعه‌ای که لندن از او حمایت بکنه اون شیعه رو ما قبول نداریم. اون سنی که آمریکا و اسرائیل از او حمایت بکنن اون سنی رو ما مسلمان نمیدونیم. یعنی او را از مسلمان نمیدونیم. اسلام اونیست که با کفر و با ظلم و با استکبار مخالفه. ما مشترکاتمون این هاست. مشترکات ما توحیده، مشترکات ما کعبه است، مشترکات ما وجود مقدس پیغمبره، مشترکات ما محبت به اهل بیته و خیلی از مشترکات دیگه. واجباتمون همه مشترک. اینی که حالا توی نماز بنده قنوت بخونم شما نخونی این که محل اختلاف، این که چیزی نیست که اختلاف ایجاد کنه. اصل قضیه این است که به خدای واحد احد معتقد باشیم و به نبوت معتقد باشیم و به نصرت الهی معتقد باشیم و به قیامت واقعا معتقد باشیم. اینا اصل قضیه است. امیدوارم که انشاءالله اون روزی که شماها در قدس نماز جماعت میکنید اون روز رو ببینید و ببینیم. ما معتقدیم که این روز خواهد آمد. ممکنه شخص این حقیر یا امثال ما نباشن اما این روز خواهد آمد و زود، دیر هم نخواهد شد. چند سال پیش این صهیونیستا، دولت صهیونیستی همسایه شما گفتش که ایران رو ما تا مثلا سال 25 فلان چنین میکنیم، چرا نمیکنیم. من گفتم که شما 25 سال دیگه رو نخواهید درک کرد که میخواهید اون وقت شما اون کار رو انجام بدید. انشاءالله